من صادق قطب زادم. علت دستگیری من در رابطه با برنامه براندازی است هدف از بین بردن سران حکومت، این جمله البته ما. در اولین برخورد با ایشون احساس کردم که اون مرادی را که سالهای سال در پیش میگشتم جلومه. من از مرگ در راه ایشون ذره‌ای ابا ندارم. قطب‌زاده به همون اندازه‌ای که شیفته آیت الله خمینی شده بود، به همون اندازه با تغییر شکلی که انقلاب ایران داده بود سرکوفته شده بود. برای اولین بار من دیدم که به خمینی فحش داد و گفت انقلاب رو ما کردیم. مرد حلقوم اینا میکشن بیرون. گفتم پلی آقای خمینی، گفتم که صادق مستحق اعدام نیست. گفتم کی گفته اعدام؟ گفتم به هر حال اگه در ارتباط با شما مطلبی هست ببخشینش. گفتم بخشیدمش. یک شهری به عنوان افتخار خودش نقل کرده بود که من خیلی رفتم اصرار کردم تا بالاخره رضایت آقای خمینی رو برای اعدام قطب‌زاده گرفتم. اعدامش هم فوق‌العاده دردآوره، به پر و پا و سر و دست و به همه جاش میزنن و این رو زجر کشش میکنن. قطب‌زاده بریده بود، رویاها همه به باد رفته بود، از جهان بریده بود. صادق قطب‌زاده شامگاه 24 شهریور 1361 در زندان اوین اعدام می شود. جرم او توطئه براندازی و دفاع از ساقط کردن دولت و بنا کردن جمهوری اسلامی واقعی است. We believe in the day of justice. We believe in heaven and hell. We believe that the man after his life continues to live. Therefore, the ultimate desire, the ultimate aims and goals and aspiration of every believer is that his real life, perhaps for the thousands of years, will be free and will be happy by sacrificing in a very short period in the history of mankind. Therefore, he's ready to sacrifice this. It's not the end of it. It's just the beginning, it's just passing by. Therefore, this concept gives them enough spiritual power to go and accept it. Not only accept it, but go forward to gain it. To gain it as a salvation for the all time, for the eternity. On my last visit to him, which was آخرین باری که دیدمش زمانی بود که دیگه در قدرت نبود. تحول اساسی و عمیقی در باورها و اعتقادات مذهبیش ایجاد شده بود. بیشتر شبیه صوفی ها شده بود. آخرین تصویری که ازش تو ذهنم مونده مردی با عبای سفید که مطمئنن مؤمن بوده، یه مؤمن واقعی. پاییز 59 ایران در آرامش قبل از طوفان است. هنوز تصوری از ابعاد جنگی که عراق آغاز کرده وجود ندارد. تنش بین جریانات سیاسی در داخل هم هر روز بیشتر می شود.
قطب‌زاده در حالی که خود را از صاحبان انقلاب می‌داند، دلسرد و ناامید به حاشیه می‌رود. Are you ready to go into the government again? I don't believe so. This government is not precisely what I have in mind, but I would like to be more free of action. قطب‌زاده به عنوان سیاستمدار مهارت کافی برای سازش با آخوندها نداشت و هم نتونستن با آقای بنی صدر و آقای بازرگان و آقای نمیدونم یزدی و امثال هم با همدیگه یک جبهه متحد تشکیل بدن. یک دوره ای هم با حزب جمهوری حرکت کرد. طبیعتاً معلوم بود که تو شورای مرکزی حزب جمهوری که مثلا 30 تا آدم بودن ولی 5 تا روحانی همه کارش بودن، آقای خامنه‌ای و هاشمی و نمیدونم اردبیلی و بهشتی و غیره، معلوم بود که قطب‌زاده اونجا هم نمیتونه بمونه. بعد از اون تنها شد و دیگه به قول معروف از اینجا مونده، از اونجا رونده شد. اصلاً انسان متعصبی نبود. یه دفعه صحبت این میکردیم که مهمونی کوچیکی تو خونش در نیاوران بدیم، به من گفت که اگه میشناسی این گووش هم دعوت کن شب بیاد اونجا. مشتی بود، داش بود، آدم گایم با اشخاص چپ میافتاد، من که نمیافتاد. آقای قطب‌زاده شخصیتی بود خیلی زود آدم ها رو جذب میکرد از نزدیک، نه از پشت دوربین تلویزیون که باعث میشد شاید آدم یه خود خوشش هم از ایشون نیاد. این داستانی است که خیلی در مورد ایشون جالبه که تصویری که مردم از قطب‌زاده دارن با واقعیت چقدر متفاوته. تقریبا همه، حتی کسایی که اون موقع دوستش نداشتن، میگفتن که آدم وفاداریه. وقتی در وزارت خارجه بود جون خیلی ها رو نجات داد. میتونم اقلا 10 نفر آدمو که هنوز زندن و هیچ رابطه شخصی با آقای قطب‌زاده نداشتن و رفتن به آقای قطب‌زاده گفتن که آقا ما اگه ایران بمونیم پدرمونو در میارن، و آقای قطب‌زاده حتی به یکیشون که من میدونم مأموریت داد که بیاد آمریکا. من جانم رو صادق قطب‌زاده نجات، ترتیب خروج منو صادق دادم و همینطور همسر و فرزندان. متاسفانه پسر من یک شبی تصادفی توی جشن تولدی دستگیر میشه. به کسی که اومده بود خبر اومده بود پیش توصیه کردم که بیان با بازرگان تماس بگیرن. بازرگان نماینده مجلس بود. بازرگان هم توصیه کرده بود که خبر رو به گوش قطب‌زاده برسون. خب قطب‌زاده هم فوری رفته بود و با اون حاج آقای رئیس دادگاه صحبتی کرده بود که فردای اون روز آزادش کرده بودن. البته 30 تا هم بهش شلاق زده بودن به عنوان اینکه تعزیر شدی برای اینکه تو به ما نگفتی که بابات کجا بوده. قطب‌زاده در حالی که به شدت از مسیر انقلاب ناراضی است، به دنبال راهی می‌گردد تا همچنان در عرصه سیاست باقی بماند. تصمیم گرفتیم که امتیاز یک روزنامه بگیریم و العصر. شروع کردیم کارهای مربوط به روزنامه را انجام دادن، خبرنگار استخدام کردن. این حرفا حتی شماره 0 در آوردیم. اما اشکالاتی که برای ما میتراشیدن هیچ وقت اجازه نداد که این روزنامه منتشر بشه. آخرین باری که من قطب‌زاده رو دیدم موقعی بود که دیگه کاری نبود. من میدونستم که مشغول دادن یه روزنامه هست، امتیاز گرفته و به من گفتش که من با هر کی صحبت کردم گفتن که خوبه تو این کارو بکنی. گفتم وقت مردم میخندن.
گفتم آره، گفتم خب میخندم بعضی همه این حرفایی که شما به من و من به شما زدیم، میخواین این چیه که مثلا بفهمن که روزنامه در اومده مدیر شما این سردویش من خنده داره دیگه. گفت ما باید داریم یه جایی بگیریم به دیوارهای بلندی داشته باشه و اینا، چون این فلان فلان شده حمله میکنن، ما باید که آمادگی داشته باشیم. این همون جمله بود که باعث شد من این ملاقات رو ادامه ندادم و این آخرین ملاقاتمون شد. وسط شهر تهران مقاومت کنید در مقابل کی؟ اونم مقاومت مسلحانه. به حال این روزنامه نگاری نیست، یه کار دیگه ایه. اینجا بودم صحبت با هم کردیم که گفت امتیاز ولعصر رو گرفتم، میخوام روزنامه رو بدم و تو باید هر جوری شدی مطلب بدی. ولعصر یه شماره در اومد توقیف شد و بعد درگیری قدساده با بهشتی و زندان رفتن و اینا رو من همینجوری دنبال می‌کردم. شبکه دوی رادیو تلویزیون بخشی از تلویزیون بود که آقای مبلغی اسلامی از جانب آقای بنی‌صدر، که از دوستان آقای بنی‌صدر بود، مسئول اونجا شده بود و اون شروع کرد یک سلسله میزگردهای و مناظرهای بگذاره که مناظرهای بازتری بود و در اون قدزاده با دست بازتری نظراتش رو میتونست بیان بکنه. آقای مبلغی اسلامی وقتی قائم مقام مدیر عامل رادیو تلویزیون بود و بچه ها ما چند نفر میدونید که من با ما یه مصاحبه تنظیم کردیم از مدیران عامل رادیو تلویزیون، میخواید نگاه کنید؟ گفتیم بریم نگاه کنیم. رفتیم تلویزیون نگاه کردیم، بعد اومدیم توی اتاق دفترش، گفتم محمد اگر میخوای همین الان اینو پخش کن و الان معلوم است تو فردا اینجا باشی، چون که شدت گرفته بود دعوا بین دادستانی و بنی صدر و این آقای مبلغی. بلافاصله دستور داد که فلان برنامه رو حذف کنیم و این رو بفرستید روی آنتن. مرحوم قدزاده توضیح داده بود وضعیت حزب جمهوری اسلامی که این حزب برای تصاحب قدرت و ما فکر میکردیم که اینها میخوان آزادی عدالت اینا رو اجرا کنن، ولی الان که حتی من خودم هم که یه چند روزی عضو شده فهمیدم که اینا میخوان قدرت رو تصاحب کنن و دیکتاتوری در کشور برقرار سازن و من از حزب اومدم بیرون و این میگن که الان 2 میلیون ما هم عضو داریم، در صورتی که حزب کمونیست با 200 میلیون جمعیت کمتر از 2 میلیون عضو داره. بعد از این مناظره جنجالی، قدزاده به دستور اسدالله لاجوردی، دادستان انقلاب بازداشت می شود. دستگیری او سر و صدای زیادی به راه می اندازد و شخصیت ها و گروه های مختلف را به واکنش وامی دارد. کسی رفته در تلویزیون صحبت کرده بعد بگیری توقیف کنیم چه قاده؟ این آدم تمام مدتی که آقای خمینی خارج بود این به او خدمت کرده بود. بازاری ها هم یه تکونی خوردن، یک تعطیلی مختصری کردن، منجه قدزاده آزاد شد. قدزاده بلافاصله بعد از آزادی به دیدار آیت الله خمینی می رود. خمینی در این دیدار به مصلحت شرایط کشور او را از انتقادات بیشتر برحذر می کند. بازاری ها خواستنش که یه سخنرانی در بازار بکنه. همه بازاری ها مغازشون رو بسته بودن در یک حجره وسیعی که فرش فروش ها بودن، اونجا جمع شده بودن که اشراقی که داماد خمینی باشه میره خواهش میکنه ازش که سخنرانی تن امروز نکنه، چون همه چیز به هم میریزه، بس نمیذاره صادق سخنرانیش رو بکنه. صادق ضد آخون میدونی من به شما بگم اسلام بر سر الهی بیشتر که من رو دیدی گفتی میشه کنی دفعی یا دوز الیمنت و دو نات وانت دو فریدم و دموکراسی پرویز ان ایران ات دی مومنت اکوردینگ تو دی ویش اف
امام خمینی. I have decided not to speak or to act because of the war, but afterward, certainly the fight for the establishment of the true democracy will continue, and I hope we will all succeed. وقتی که آقای قطب‌زاده از اپین اومد بیرون، دیگه کوچکترین اعتمادی به آقای خمینی و دستگاه نداشت. این انقلاب، اون انقلابی که ایشون فکر میکرده و میخواسته بشه نبود. ناراحت، پشیمان و عصبانی بود حتی از نقش خودش در به قدرت رسوندن خمینی. تصمیم گرفت که به صورت جدی مبارزه بکن. من فکر می‌کنم اون بازداشت اولین هشداری بود و قطب‌زاده که دیگه برخورداری از پشتیبانی احمد آقای خمینی رو نداره. قطب‌زاده مرعوب نشد، نترسید و حتی در بیان نظراتش و در گسترش دادن ارتباطاتش در اون مخالفت فعالتر و وسیع‌تر عمل می‌کرد. در اون ایام خود من چندین بار فرصت شده بود که آقای قطب‌زاده گفتگو بکنم. قطب‌زاده ابایی نداشته در اون زمان در محافل خصوصی تر بگوید انقلاب ما را از ما دزدیدند. خیانتی که از آقای خمینی به آرمانی که نسبت به او داشت میدید منجر به کشمکش بسیار سختی در درون خود او شد و قطب‌زاده در هفته ها و ماه های آخر زندگیش سخت با این مسئله در چنگاش و دست به جریبان بود. He realized he had helped create a monster. متوجه شده بود که او به خلق یک هیولا کمک کرده. میخواست مردم بدونن که مونده که تلاش کنه اوضاع رو تغییر بده، نه فقط خمینی بلکه کل اون دستگاه دیکتاتوری مذهبی رو. سال 1360 آنچه بسیاری پیش بینی می‌کردند اتفاق می‌افتد. کشمکش بین حزب جمهوری اسلامی و هواداران خط امامیش از یک سو و بنی صدر، مجاهدین خلق و بسیاری از گروه‌های مذهبی و غیر مذهبی منتقد از سوی دیگر به یک رویارویی خونین می‌انجامد. نخستین رئیس جمهور ایران از کشور فرار می‌کند. هزاران نفر بازداشت یا اعدام می‌شوند. ده‌ها مقام رسمی و حامیان حکومت ترور می‌شوند. فضای سیاسی ایران به سرعت بسته و سرکوب تمام عیار آغاز می‌شود. برکنار کردن بنی صدر به اون شکل و خشن شدن فضای سیاسی ایران بعد از خرداد 60 دیگه شرایط و اوضاع احوال جدیدی رو به وجود آورده بود و خود این که مرحوم قطب‌زاده بعد از اون شرایط باز در ایران مونده بود و مخالفت‌هایی می‌کرد و عده‌ای رو می‌دید و رفت و آمدهایی می‌کرد به نظر من باز نشون دهنده شجاعت فوق‌العاده قطب‌زاده بود، چون فضا در اون زمان بسیار بسیار سخت و سنگین شد. گفتم صدر جون هیچ فکر کردی که بذاری بری این مملکت رو ترک کنی؟ دیدی چجوری شو؟ سرش رو تکون دادم. گفت آره میدونم، ولی بنی صدر که گذاشتم خیانت کرد. گفتم خب میکشتنش. گفتم خب فکر کردی که دست از سیاست اصلا بکشی؟ گفت خواستم روزنامه دارم که نذاشتم. گفتم
میخوای ازدواج بکنی، کمکت میکنی، هیچ ناراحت نباش. گفتش که من زندگیم رو آبه، بیام دختر مردم رو بردخ کنم. گفتم صدا سر اینا میکشن، اینا میکشن. یک آدمی بود تا حدی زیادی مطمئن به خود که فکر میکرد یه اشتباهی کرده و باید این اشتباه رو تصحیح کنه. بعدم که بابا انقلاب بچه خود ماست، ما راش انداختیم، آقا رو ما بردیم بالا، حالا میاریمش پایین. یه عمری گفته بود میزنیم و میبندیم و میکنیم، حالا هم شده بود یه همچین کاری. دیگه یه خورده احساس انتاچبل بودن هم میکنیم. And he said to me, و به من میگفت من آدمی نیستم که بگم نشد دیگه، حالا برگردیم پاریس یه کار دیگه بکنیم. میگفت زمان تغییر یا الانه یا هیچ وقت. آقای قطب‌زاده پیشنهاد کرد که برم به اروپا، شروع کنم به صحبت کردن و جلب کمک و این حرف. یک ایرانی آمد پیش من، از ایران آمده بود و گفت که ما ترتیب یک کودتایی رو مخواهیم بدیم. و من به اون فرستنده گفتم به ایشون بگو زود از ایران خارج بشه، شما کودتا بکن نیستی جانتم به باد میدیم. یه روز یکی زنگ زد به دفترم تو پاریس، گفت دوست صادق و میخواد منو ببینه. هدف این بود که خب جلب کمک مالی، نظامی، فکری حتی. صادق avait dit à ce jeune homme، ظاهرا صادق بهش گفته بود من و بیلالو میتونیم بریم سراغ سیاستمدارا و حمایت مالی بگیریم، یا اگر نه مالی دست کم حمایت سیاسی. در نتیجه ما با نخست وزیر اسپانیا، سوئد و اتریش ملاقات کردیم. اسپانیال، سوئدواب، اتریشیان. کریستیان بورگه به من گفت که شیخ محمود شیبانی پیشکار پرنس عبدالله بود در اون زمان، عبدالله هنوز کینگ نشده بود، و گفت که این آقای شیبانی از دوستان قطب‌زاده است. خود آقای قطب‌زاده هم اشاره به شیبانی کرده بود در این. خب خیلی ملاقات خوبی داشتیم و من بدون اینکه بدونم واقعا آیا کافی هست یا زیادیه یا کمه، یه رقم 100 میلیون دلار به ایشون گفتم. بورگه به من گفت از عربستان تقاضای کمک مالی کرده بوده و عربستان بهش گفته بوده چراغ سبز امریکا رو میخواد. من بعدن شنیدم پرنس عبدالله از سفیر آمریکا در سعودی پرسیده بوده اینا چیان، کیان، چه سازمانی دارن، و جواب سفیر آمریکا این بوده که نه، اینا آنچنان چیزی نیستن. همزمان شاخه نظامی حزب توده از قصد قطب‌زاده برای کودتا با خبر می شود. محمد مهدی پرتوبی، عضو هیئت سیاسی و مسئول تشکیلات مخفی حزب ملالی توده. سرین کبیری فرمانده تیپ کلاه سبز ها بود در زرمانی شاه. اینا در ارتباط با حزب بودن، سرین اکتوریان هم بود. سرین کبیری به خاطر هم ارتباط هایی که از گذشته داشت به دستور حزب با آقای میرشهری رئیس دادگاه ارتش بود، با ایشون تماس برقرار کرد و بعد این همکاری انجام میداد که نفوس میکرد در گروههای اصطلاح راستی که علیه جمهوری اسلامی فعالیت میکردن و بعد اونا رو گم میداد. آقای قطب شده بعد این که ما یه مدار اعتماد کرده بود به کبیری، صحبت از این کرده بود که ما در تدارک فعالیت های برای کودتا هستیم. کبیری هم برای این که بتونه وارد بشه به اون جریان گفته بود که ما هم یه سازمان مستربه در داخل ارتش هستیم، سایت مخفی داریم علی بکنم. کبیری اکتوریان رو به عنوان رهبر اون سازمان معرفی کرد و بعد به اتفاق بهش مراجعه کرد. هر خود شده این بود که ما در دو مرحله بخواهم کنیم، یک مرحله با همون به سال زدن سران نظام هست
به این ترتیب بود که به خونگاره محلی مقیم تجمع رهبران نظام تخمه خمینی اونجا رو میزنیم. در مرحله دوم ما میان به عنوان ضد کودتا عمل میکنیم و این ترس از ما پخته بچگانه میداره. قدساده مرتب به من پیغام میداد که من میخوام تو رو ببینم. بالاخره یه روزی موافقت کردیم، بهمن 60 بود. اومد و خوب یادمه که یه نیمه ریشی هم گذاشته بود. انقدر این حرف زد که من بهش گفتم دوست عزیز من هر دقیقه ممکنه منو بازداشت کنم. ممکنه دوتا کشیده به من بزنم و شروع کنم حرف زدم. و تو چرا این حرفای پیش من بزنی؟ گفت مهم نیست. حرفایی که زد زیاد با اون حرفایی که بعد اومد پای تلویزیون و من اون موقع پاریس بودم و یه قسمت شدیدم فرق نداشت. گفت من آخر سر بهش گفتم که ببین من به عنوان یه دوست بهت میگم که راه به جایی نمیبری، جونت هم تو این راه از دست میدی. یک وقت با یه حالت بحرانی شدیدی شروع کرد فریاد کشیدن و برای اولین بار من دیدم که به خمینی فحش داد، برای اولین و آخرین بار، و گفت انقلاب رو ما کردیم. و من از حلقوم اینا، این عین عبارت شد، من از حلقوم اینا میکشم بیرون. من گفتم ممکنه به قیمت جونت تمام بشه. بعد با یه کلمه زشتی گفت به فلانا. من گفتم خب خودتو چرا نمیگی؟ گفت نه من برنامه دارم. دوم این که من بعد از سالها تازه این مادر پیر پیدا کردم و من اینجا میمونم، حساب با اینا تصفیه میکنم یا میتونم یا نمیتونم دیگه. یعنی بیان قدساده اون شب برای من بیان یه قماربازی داشت که من دیگه باید تا آخر سنتی هم که دارم توی این بازی بگذارم. قدساده به دنبال جلب حمایت روحانیون بلندپایه از کودتاست. برجسته ترین روحانی مخالف آیت الله شریعت مداری است که علناً با اصل ولایت فقیه مخالفت کرده. قطب‌زاده به واسطه مهدی مهدوی پیشنماز مسجد قلحق که از پاریس می شناسد سعی می کند تأیید آیت الله را بگیرد. ظاهر امر اینطور حکایت می کرد آقای شریعت مداری به نحوی موافقند که تصحیحی در این انقلاب بشه و آقای مهدوی هم خیلی محکم این مسئله نمایندگی خودشو بیان میکرد. البته یک کمی شخصیتش به نظرم سبکتر از اون میومد که شخصیت روحانی عاقل پختهی مثل آقای شریعت مداری به ایشون اختیارات رو نمیدونم چیزی داده باشه. آقای مهدوی وقتی میاد دیدن پدر من یا با نقشه یا واقعا از روی احتیاج از پدر من برای خرید خونه پول میخواد. پدر من از این کمک ها به طلاب میکرد ولی طرف مقابل این پول رو در حقیقت چون میدونسته آیت الله شریعت مداری به قطب‌زاده پولی نخواهد داد به این عنوان میگرفته که به قطب‌زاده بده و 500 هزار تومان آقای مهدوی بعدن معلوم شده که با آقای قطب‌زاده داده و میخواستن در پرونده باشه تا تکمیل بشه. آقای ریشمی به آقای خمینی مراجعه میکنه و دشمن تعریف میکنه. آقای خمینی باور نکرده اینه. گفته بوده به من باید سند میخواد. برخواد اونها یک چیز سامسونه که در اختیار دوستان قرار میدن و میگن که با این چیز داریم دوشون ایره فشار بودیم و مکالماتتون رو به آقای قدساده ضبط بکنیم که اینا مراجعه میکنن و بالاخره این مکالمات رو ضبط میکنن. وقتی که آده بودن دیده بودن که چیزی ضبط نشده، دوستان ما از این بابت خیلی عصبانی بودن ولی به هر حال دفعه دوم رفته بودن و تونسته بودن به هر حال شرایطی رو ایجاد کنن که آقای قدساده حرفش رو تکرار بکنه و اینو ضبط بکنه. مسئله نفوذ در سپاه، مسئله نفوذ در ارگان‌های مختلف، مسئله کاگبه، مسئله براندازی که بعداً مطرح میشه، شما در یک جا بگید که مشورتی با امام که چی؟ با دیگر مقامات ذی‌صلاح جمهوری اسلامی کردید در این همه تخلفاتی که انجام دادید؟ یک موردش رو اینجا نام ببرید.
در جلسه هیئت سیاسی در مسئله اطلاعاتی که ما پیدا می کردیم، اگر این اطلاعات از مقامات مهم نظامی بود، به احتمال اینکه در اونجا این مسئله با صدا گفته بشه، با این اشاره می کردم. اینطور، یعنی این از اطلاع از اونجا هست، یعنی از مقامات نظامی است. به خصوص مسئله قطبزاده، این مسئله رو ما در هیئت سیاسی و هیئت اجرایی مطرح کردیم که ما تو این کار دخالت داریم و اینا اونجا هستن. خب این بالاخره اینا کی هستن؟ این هم در هیئت سیاسی مطرح شده، هم در هیئت دبیران. الان که نگاه میکنی به داستان، به نظر خیلی بچگانه و ساده لوحانه میاد. انقدر خوشبینی ما زیاد بود و اعتماد به نفس کاذبمون شاید، که خیلی احتیاط ها رو هم نمی کردیم. مثلا همین که صادق تو خونش نشسته بود و در خونش هم باز بود و هیچ محابایی هم از این نداشته مخالفت خودش رو با وضع موجود نشون بده. حالا این که هیچ کدوم اینا از عوامل جمهوری اسلامی یا از عوامل حزب توده نبودن یا این حرفا، از این کنترولا نبود. من ویزا داشتم برم تهران. وقتی رسیدم رفتم هتل، داشتم کلید و تحویل میگرفتم که یه آقایی که درست نمیشناختم اومد جلو، گفت میشه چند لحظه وقتتون رو بگیرم؟ گفتم حتما. گفت صادق قطب‌زاده دوستتونه؟ گفتم بله. گفت میخواین ببینینش؟ یه لحظه تردید کردم، برای اینکه میدونستم صادق موقعیت خوبی نداره، ولی گفتم باشه. فرداش رفتیم یه خونه نسبتاً مجلل تو شمال تهران صادق رو دیدیم. همچنان ظاهر تاثیرگذاری داشت. گفت میخوام کودتا کنم. گفت انقلاب از مسیرش منحرف شده، انقلابی نیست که من اون همه سال براش جنگیدم. شوخی نمی کرد، کاملا جدی می گفت. من خیلی نگران شدم، چون حرف زدنش به آدمی که می دونه موفق میشه نمی خورد. خیلی خونسرد و آرام بود، انگار با خودش کنار اومده بود که سرنوشتش همینه. یکی از عجیب ترین لحظاتی بود که من در تمام عمر روزنامه نگاریم داشتم. در ایران قطب‌زاده به من گفت که ما داریم کودتا میکنیم، دیگه شاید احتیاج به کمک عربستان سعودی نباشه. و همین شنبه روز واقع است. خیلی نقشه به نظر من نامطمئن اومد، ولی دیگه تصمیمی بود که ایشون گرفته بودن و کاری بود که در راه. من به ایشون گفتم که اگر این کودتا موفق نشد چی؟ اجازه بدین که بریم به یه خانه امن. اصلی که میخواستم برم خونه آقای قطب‌زاده، قبل از اینکه برم گفتم که تلفن بزنم به منزل، برای اینکه کسی نمیدونه چه اتفاقی میفته. وقتی تلفن زدم به من گفتن که بله، آقا تلفن زده و گفته که شما نیاید. من نگران شدم، زنگ زدم به منزل آقای قطب‌زاده و گفتم که خب من دارم میام که بریم. گفتن نه، من سرماخوردگی مختصری دارم، شاید بهتر باشه که نیام. خب دیگه اینجا برای من روشن بود که یه اتفاقات ناگواری داره میفته. چندین بار به اطراف خونه ایشون با ماشین رفتیم و گذشتیم که ببینیم چیزی هست چیزی نیست، هیچ خبری نبود. خیلی ساکت و حتی از معمول هم ساکت‌تر و خلوت‌تر. معلوم شد که این آقایون رفته بودن خونه آقای قطب‌زاده، همه رو گرفته بودن و اونجا نشسته بودن
منتظر که هر کی از در میاد تو بگیرنش. این که امروز من اینجا نشستم و زنده هستم، من اینو با آقای قطب‌زاده مدیون. صادق قطب‌زاده 17 فروردین 1361 در خانه‌ای در جمال آباد تهران دستگیر می شود. این بار صدای اعتراضی بلند نمی شود و خبری از تومارهای طولانی نیست. شام جای دعوت بودم. خبر اومد که صادق دستگیر شده. همه جا خورده. من بیشتر از بقیه چون تازه دیده بودمش و قرار بود صبح روز بعد از ایران برم. وقتی رفتم فرودگاه، نه که بلرزم، ولی همش نگران بودم چی میشه. برای اینکه مسئولین گمرک فرودگاه مهرآباد معروف بودن که مو رو از ماست میکشن. به خودم گفتم باید خیلی ابله باشن که ندونن من تازه صادق رو دیدم و حالا دستگیر شده. فکر میکردم چه بلایی قرار سرم بیاد. در نهایت بدون مشکل رد شدم. ولی مدام فکر میکردم هدفش چی بود. تا به امروزم نمیدونم چرا اون چیزها رو به من گفت. من در سفر بودم. به سرعت رفتم ایران. رفتم اون دیداری با آقای خمینی داشتم. گفتم خب برم ببینمش. اشکالی داره؟ گفتن نه. رفتم دیدمش در زندان. وقتی من وارد اتاق شدم داشت روزنامه میخوند. سرش پایین بود. اصلا سر بلند نکرد. انقدر آدم چیزی بود. ببینید کی وارد اتاق شده. متفقط نزدیک که شدین تا چشمش به من افتاد از جا پرید و منو بغل گرفت و گفت خیلی مردی. گفتم مردونگیش کجاست؟ گفتم صادق چی میگن این حرفا؟ گفت بگم بلکن بی نذاشت وارد مسئله بشین که بپرسه. هر چقدر هی میخواستم داره بپرسم اینا میگفت تو که میدونی من مرگ هیچ وقت مسئله نداشته، مشکل من مشکل زندگی بوده. در حال من اون دیداری که باش داشتم چند بار بهش گفتم پیغامی نداری برای کسی من از طرف تو چیزی به آقای خمینی بگم یا نه؟ گفت نه هیچ چیز از طرف من نگو. گفتم خب از طرف تو نه، اما خودم که اجازه دارم هر چی به ذهنم میرسه بگم. گفت من که قیم تو نیستم تو هر چی هر جا دلت بخواد بکنی، اما از قول من و از خواسته من چیزی رو به کسی نگو. گفتم پلو آقای خمینی. گفتم که قبل از اینکه ببینمش شاید تصور میکردم که خب ما در تاریخ اسلامی حر داشتیم که در روز عاشورا برمیگردد، شاید هم یه حر معکوس هم داشتیم، اما با ملاقاتی که باشه انجام دادم نمیبینم من مستحق مرگ نیست. گفتن نه. کی گفته مستحق مرگ؟ گفتم به هر حال اگه در ارتباط با شما مطلبی هست ببخشینش. گفتن بخشیدمش. گفتم نه واقعا. گفتن نه همینجا همون دنیا. گفتم که خب این رو بگید به مقامات قضایی. گفتن تو برو بگو. گفتم من نمیرم بگم. گفتن از طرفم با آقای موسوی اردبیلی بگو. گفتم اگه بگم میگن رفیقش رفته با آقا صحبت کرده اینجوری. گفتن به احمد بگو. گفتم نه احمدم نگه، میگن که رفیق برادر زنش بوده اینجوری. دفتر بگید به آقای موسوی نظر شما، موسوی اردبیلی نظرتون رو بگن. گفتن میگم. بسم الله الرحمن الرحیم. شما ضمن معرفی خودتون علت دستگیریتون رو بیان کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. من صادق قطب‌زاده‌ام. علت دستگیری من در رابطه با برنامه‌ای بوده که به نام برنامه براندازی است. من سعی میکنم این همین برنامه رو و انگیزه هاشو و جمع‌بندی که فعلا بهش رسیدیم یکی پس از دیگری عنوان کنم. دو نفر از یک سازمان افسری با من تماس گرفتن. بحث من همیشه هم جمله با همین افسرها به طور مفصل این بود که در ایران مسئله مذهب و مسئله استقلال هر دو باید وجود داشته باشه و جمهوری اسلامی تنها راه چاره است.
قطب‌زاده بعداً در دادگاه چندین بار تأکید می‌کند که به جمهوری اسلامی و قانون اساسی معتقد است. می‌گوید چون حاکمان قانون اساسی را نقض کرده و آزادی‌های فردی و عمومی را زیر پا گذاشتند، او می‌خواسته حکومت را به دست افراد صلاحیت دار بدهد. آمدند و گفتند که سازمان ما تصمیم گرفته که اونجا رو از دو طریق بکنه، یکی با توپخانه، یکی هم با احیانا انفجار از داخل اون منزل. هدف از بین بردن، اگر در حال روزی باشه که و همه اونجا هستن، از بین بردن همه سران حکومت، این جمله البته امام. تصمیم داشتم که در جلسه نهایی که صحبت هست مطلقاً با کوبیدن جماران و منزل امام، به اعتبار عاطفی خودم نسبت به امام، جلوگیری بکنم، ولی البته بقیه نقشه گرفتن مراکز سپاه، کمیته، رادیو تلویزیون، محاصره جماران، بقیه شما کاملا موافق بود. وقتی کفر دستگیر شده بود اعتراف نمی کرده. بعد کبیری رو میبرن داخل سلولش در ارین، البته به این عنوان که اون هم دستگیر شده، و بعد او همون مطالبی رو که گذشته بود بیان میکنه جلو قدساده. من متاسفانه نتوانسته بودم راجع به اینها تحقیق بکنم ببینم چی هستن چی هستن. با برادرهایی که در زندان صحبت کردن، اونها در واقع ماهیت اصلی این اشخاص رو گفتن و گفتن که اینها در واقع عده‌ای سلطنت طلب و عناصر نابابی بودن. به نظر می آید قطب‌زاده هیچ وقت نفهمید که این دو افسر نفوذی حزب توده بودند و ربطی به نیروهای برانداز سلطنت طلب نداشتند. واقعا در این زمینه باید بگم که من یک اشتباه بزرگی رو مرتکب شدم که با یه همچه اشخاصی سر کار بدم. در حالی که قطب‌زاده در زندان است، کاگبه سعی می‌کند انتقام خصومت‌های او با شوروی را بگیرد. به قول ولادیمیر کوزیچکین، مأمور اطلاعاتیشان در ایران، یک نامه رمزگذاری شده ساختگی از طرف سیا خطاب به مأموری بلندپایه آماده می‌شود. نامه‌ای که هر کارشناسی می‌تواند رمزش را کشف کند. در نامه اسم کسی نیامده، اما از محتوای آن هویت مأمور فرضی یعنی قطب‌زاده قابل تشخیص است. نامه را در بسته‌ای مشکوک در یک باجه تلفن کنار پمپ بنزین خیابان تابنده تهران می‌گذارند و با تلفنی ناشناس به مأموران امنیتی خبر می‌دهند. شاید مهمترین مسئله‌ای که در جریان قطب‌زاده بود، مسئله ارتباطش با آی شریعت‌مداری بود که خب خیلی مسئله رو حساس‌تر می‌کرد قضیه رو، چون اینها موفق به هیچ کاری نشدن. در همون جلسات مثلا ماهای اولیه خب ارتباطاتی داشتن با توسط اون آقای عبدالرضا حجازی بود، آقای مهدوی بود، با بیت آقای شریعت‌مداری، با خود آقای شریعت‌مداری. آیت الله شریعت‌مداری در همه بازجویی‌ها گفتن که من به هیچ وجه نگفتم که من الان کمک نمی کنم و اگر این قضیه پیروز شد کمک خواهم کرد. من دائما نصیحت کردم، گفتم این دولتی است که با عراق می جنگه و عراق رو ناتوان کرده. در مقابل این دولت شما با عده کمی کاری نمیتونید کنید، خونهای عده زیادی تباه میشه و این کار رو نکنید. نصیحتشون کردم. ازشون میپرسن چرا اطلاع ندادید، گفتن که من وظیفه خودم نمیدونستم و عده‌ای رو میترسیدم بیگناه دست شما بندازم، بنابراین جدی هم نمیگرفتم. وقتی میگفتن آدم جدی تلقی نمیکرد و فکرم نمیکردم که اینا کاره. اردیبهشت 61 بعد از پخش اعترافات تلویزیونی قطب‌زاده، آیت الله شریعت‌مداری
به اتهام اطلاع از پروژه کودتا در خانه حبس می شود. رسانه ها بی محابا به او می تازند. با اجماع روحانیون نزدیک به آیت الله خمینی و بدون تایید مراجع تقلید، شریعت مداری از مرجعیت خلع می شود. این که میگن این یک کودتای بچگانه بود و موفق نشد، ما کشف کردیم نخیر، کودتا خیلی جدی بود، منتها بر علیه پدر من بود. منظورشون حذف آیت الله شریعت مداری بود و به این نتیجه رسیدن. به هر حال در این مشکلی که برای من ایجاد شده، من قبلا هم عرض کردم که قصاصش رو با نهایت میل میپذیرم. از اول دادگاهش تا آخر دادگاهش رو من رفتم. روز اول خب رفتم، یکی میادم چیز دیگه سورپرایز چی میگذره چیه، بعد مثلا دیدم یه آقای روحانی اونجا که همین آقای رشعری بودن. خب دیگران همیشه روپوش داشتن، مثلا این روپوش کارگرا تنشون بود، این با پیرهن سفید آبی اومده بود و بعد کمربند هم داشت و نمیدونم شلوار هم خوب خاکستری پوشیده بود و کفشاش هم خیلی خوب بود. و تو دادگاه تقریبا اونجا حس کردم که دیگه از دست داده اون قدرتو و خیلی آروم بود. بعضی موقع هم یه لبخندی میزد و چند تا متهم دیگه هم بودن که با اونا حرف میزد، ولی خب اینجوری نبود که مثلا بیا داد بزنه عصبانی بشه. مثلا میتونست بگه آقا من انقلابی ام، با امام دوست بودم، من کمک کردم که انقلاب مثلا به ثمرش برسه، این چیزا رو هم نگفت. یعنی اصلا کاری با گذشته نداشت، فقط چیزی که مثلا قاضی مثلا براش خوند و خب اونجا بود از خودش دفاع کنه یا حرفش رو بزنه یا کاری هم که کرده ممکن اصلا بهش معتقد بود، همین دیگه، خیلی ساده. خب همینجوری زمان گذشت و یه بار دو بار سه بار چهار بار دادگاه رفتم و گفتن امروز حکم نهاییشو میدن. گفتم خب چیزی نیست دیگه، چون از خودشون و خودی هم هست، ولی سمبولیک ما مثلا ممکنه مثلا بگن یه مدتی زندانه و بعدش هم خب یواش یواش بره خونه. بعد موقعی که میگن این حکم شما از اعدامین، اونجا واقعا براش یک شوک خیلی سنگینی بود. تنها عکس العملش چهرهش بود که اونجا واقعا عوض شد. مثلا کسی انتظارش نداشت که مثلا بگم شما اعدامید، و بیشتر توی چشما و حرکاتش میتونستی اونجا مثلا بدونی که تازه مثلا این مسئله رو درک کرده که الان دیگه تموم شد، دیگه مسئله دیگه روز آخره. و یعنی کاغذ مثلا موقعی که یک سندی رو امضا کرد، بعدش هم میتونی دیگه زد رفت بردنش بیرون. حسینی اوین یک مجموعه بود که یه محل نمایش داشت و پایینش هم خب موکت و اینا انداخته بودن. حسینی به دو بخش تقسیم میشد، بخش برادران و بخش خواهران. همه اتاقها به ردیف بغل هم می نشستن. ما متوجه شدیم خب لاجوردی داره میاد، ولی اون شب خب یک جو ملتهبی هم بود. در این حال از جلوی ما که رد شدن، من یه مرد تقریبا میتونم بگم ژنده پوش دیدم، ولی اون لحظه نمیدونستم ایشون کیه. آقای لاجوردی جلو بودن، ایشون پشت سرشون و محافظا بودن چند نفر. به هر صورت آقای لاجوردی صحبتایی کردن، بعد گفتن که امشب کسی اینجاست که یه گرگ بوده در لباس میش برای نزدیک شدن به انقلاب و اینجور چیزها. و یک دفعه گفت قطب زاده. وقتی که گفت قطب زاده، ما شناختیم که این فردی که اومد رد شد قطب زاده است. خب قطب زاده واسه نسل ما آقای شیکو کراواتی این مجموعه بود. من بدون اغراق بخوام بگم در میان این همه آدم هایی که اونجا بودن، دشمن عمومی و دشمن همه بود.
لاجوردی به شکل تهاجمی، توهین آمیز، تحقیر آمیز صحبت میکرد با این فرد. صدای حسینی جاسوس آمریکایی اعدام باید گردد. جماران، گلباران، قدسزاده، تیرباران در هوا میپیچید تند. لاجوردی به نوعی انتقام خودش هم میگرفت. ولی خب همون صحبت‌های لاجوردی شلاق در دست ما میشد و پرتاب میکردیم به صورتش و اون نگاهش ذهنم مونده. نگاهی که شاید میپرسید که من چه کردم که مستحق این مجازات باشم. نه مجازات اوین، نه مجازات لاجوردی، مجازاتی که این طیف گوناگون در مقابلش گذاشته بودن. روز بعدش تو هواخوری بودیم و صدای انجزه اخبار ساعت 2 رادیو و سپس در یک جمله کوتاه که صادق قدس‌زاده به حکم دادگاه انقلاب اسلامی اعدام شد. اعدامش فوق‌العاده دردآوره. اینا رو پاسدارا تو زندان برام خود من که زندانی بودن تعریف کردن که به پر و پا و سر و دست و به همه جاش میزنن و این رو زجر کشش میکنن، نه اینکه با به اصطلاح یک گلوله بزنن و به عمرش پایان بدن. حتی اعدام هم از قدس‌زاده قهرمان نمیسازد. از نظر کسانی که او را از نزدیک نمی‌شناسند، صادق قدس‌زاده شخصیتی سطحی، لافزن و خود بزرگ بین. سیاستمردی فرصت طلب که قربانی بلند پروازی ها و ساده انگاری هایش شد. از یکی از وزرای دولت آقای موسوی شنیدم. دهشهری به عنوان افتخار خودش نقل کرده بود که من خیلی رفتم اصرار کردم 11 بار ملاقات در مقاطع مختلف تا بالاخره رضایت آقای خمینی رو برای اعدام قدس‌زاده گرفتم. یکی دو سال بعد از اعدام صادق بود که مهندس بازرگان اومد خارج، گفتش که دلم میخواست یه یادی هم از صادق بکنی، همه ما آرزو میکنیم که مثل اون بمیریم، برای که مردانه مرد. کلمه مردانه خیلی چیز کرد، مردانه مرد. آیا این یه قرینه بر این هستش که حاضر نشد مثلا از خمینی تقاضای عفو بکنه، یا اینکه تو دادگاهش اظهار عجز نکرد؟ یه وقت خاص آدم ها قدرت رو هدف میکنن، خود آدم یکی از اون آدم ها. و یه زمان میرسه که اون در اون زمان آدمی یه تصمیم میگیره، یه راهش مرگه، یه راه دیگه‌اش هم زندگیه. اما باسلت همیشه این جامعه میدونه که آدمهایی دارد که وقتی میرسه به همچه تنگنایی بین ایستادن بر حق یا پذیرفتن حکم ستمگر، این بر حق میسته، این ارزش جاودانی داره. Many of us who knew him very very well and were very close to him have always wondered. خیلی از ماها که صادق رو از نزدیک میشناختیم همیشه برامون سوال بوده که آیا خودش به این حرکتش برای اینکه انقلاب رو به راه اصلیش برگردونه باور داشت؟ آیا حقیقتا فکر میکرد چنین چیزی ممکنه؟ یا صرفاً یک اقدام حساب شده بود برای اینکه کار خودش رو تموم کنه؟ در دادگاه گفت یا منو آزاد کنید یا منو بکشید، رهایی یا مرگ. اینکه خمینی دستور اعدامش رو صادر کرد یا اجازه داد این اتفاق بیفته نمیدونم، ولی میتونست جلوش رو بگیره. گذاشت فرزندش
صادق رو بکشن تا در قدرت بمونه. در اولین برخورد احساس کردم که اون مقامی، اون مرادی را که سالهای سال در پیش میگشتم جلومه، حضور داره، زنده است، حرف میزنه، ملموسه. اینم در این حال بگم که نفکر کنین که هرگز یک آدم مسخ شده هستم، این خبرها نیست. موقعی هم که نظری داشته باشم خیلی قاطع عرض میکنم، انتقادی داشته باشم میگم، مخالف نظر با نظر ایشون باشه میگم و همیشه گفتم این حرفا نیست.